حاج شیخ عبدالکریم یزدی یکی از علمای نجف بسیار بزرگوار بوده، بسیار آدمی وارسته رسیده. یک قصه مونه دارم مگه از قصه مونه که ما در سامیره بودیم باشیم. در سامیره تحصیل علوم دینی بودیم، مشغول بودیم. مگه نقل مونه مگه اهالی سامیره در یک زمان اتفاقا در اون زمان کم بوده داکشی روزی مسائل هم نبوده. در مردم چی در نادوری بدبختی و نادوری بسیار خطرناک هم که تعاون بودیم، در تعاون مبتلا شد. مردم هر روز 3 روز هر روز 10 نفر 20 نفر 30 نفر فوت مگه در این زمان ما روز از مجموعه طلاب علما جمع بود در خانه منزل استاد از ما مرحوم سید محمد فشارکی مگه خانه جمع بود. اون خودش مگه مرحوم شده، بسیار از عالم بزرگوار بود. مگه در ما جمع شده که در این حالت یک عالم بزرگوار دیگه هم چونطور که علمای از ما چقدر اینا عظیم بود، علمای بابرکت. مگه مرحوم آقا میرزا محمد مگه او تشریف بود، خود چه مگه پایه یک درجه مجتهد عارف. مگه ما قصه کردی که آقا چیکار کنی که از این مصیبت، که از این مشکل چیکار کنی؟ مردم در عمره تعاون یک مریض بیماری است که واگیردار یعنی منتقل باشه مسلیه. مگه ما اگر کوشش میکنیم قبول مریم دیگه بعض وقت قبول نمیکنه، عقیده نداره کس. یه خبر بود که مردم اول شیشین قبول مریم، بعضی مردم که حاجت دارم حاجت کو چیه؟ البته ما از اون میشه میگیم دعا و دوا میشه، دوا لازمه. خب یک زمان است که انسان از تمام ناامید میشه، کینسر در مشکلات گرفتار. تمام دکتر جواب داده چیکار کنه؟ انسان رجوع کنه به همزی خاندان مگه بریم هر روز تمام رو بگیم، تمام اهالی سامیره رو بگیم زیارت اشراف، زیارت اشراف میخواد تمام از دسته بیماری ختم میشه. لیکن اهل سنت در اون فوت شده، شیعه فوت شدگیش ختم میشه چون ناز نسبت به زیارت اشراف اعتقاد اخلا متوجه میشن بابا این آفت را که برای شما ختم شد برای از موج تو ختم شد چیکار کنید شما؟ اونا داستان بیان که یک عالم از موجود این رو قصه کرد و زیارت اشراف گفت. اونا هم خواندن شروع کرد و این بلا از این سر از نختم شد. اینا برکات داره و انشاءالله در اون وقت چونه امدادهای غیبی برای یک قوم بسیار ضروریه. ما اعتقاد داره که امدادهای غیبی که خداوند متعال داره قبل مشکلات تمام مسائل دنیوی که میخواد حل کنه و ختم بشه. خب چیکار کنید؟ خدا